بیا بیا به چرخ بسم یکم دوتا با هم دیگه میان. اگه میگی دوستم داری واسه انگریزیم داری بیا بیا به چرخ بسم یکم بشه اونی شکم کاری نداری یکم به افتخار عروس داماد دست خوشگه. حالا دیگه تو داری میرفتی به آقا خدا وکیلی چی الکی میگی؟ ایزه بده علی. داریوش جان، تنها معلمی که دوستان اصلا فکر میکنن ایشون کارش فقط شوخیه، کوچکترین دانش آموزی که تقدیم شما کرده جیغ میزنین ساسی مانکنه. بابا دروغ میگه. من تمام دانش آموزان پزشکن، دامپزشکن. اون آهنگ شاله رو بعد میخوندی. یک دوما روز زن این همه ازت خواهش کردم یه مسیج عاشقونه به همسرت بده، زده عزیزم همیشه در قلب منی مادر. شده تا حالا گریه کنی مرتضی؟ گریه کار مرد نیست. گریه نکن که به این چشمای قشنگ تو گریه نمیاد. وقتی گریه میکنی یاد شعری میفتم از شاعری که میگه من زن دارم زشته. میریم از پرورشگاه بچه برمیداریم، تو فقط با من تفاهم داشته باش. آقا شما خطبه رو بخونید. من از صدا هرچی برداشتی بزی سر جاش. به افتخار حسن ریوندی دست مرتب بزنید. من که کلا ممنون کار شدم. بس اقلا لذتمون رو ببریم در این شب. چرا عمو پورنگ چرا به این آقا گرا میدی دل منو بیش کنی؟ من با تو چیکار داشتم؟ نه ایشون اتفاقا خیلی شما رو دوست داره، همه شما رو دوست دارن و شما هم ظاهرا جای دیگه برنامه داری، اومدن دنبالتون ماشین گل زدن. تو فقط میخوای دل منو بیش کنی، من هیچ کاری با تو ندارم. بله بالا دستا خدا دلمو شکوندی، برو حالشو ببر. با من نموندی، برو حالشو ببر. تو منو فروختی، برو حالشو ببر. اون آقا رو ساختی، برو حالشو ببر. دلمو شکوندی، برو حالشو ببر. با من نموندی، برو حالشو ببر. تو منو فروختی، برو حالشو ببر. با من نساختی. حالا بیا مرتضی جون بیا اینجا. آقای چیش بگیرینش. من شرمندم این چیز کرد. خروس جنگیه. این خروس جنگی راست میگه. من نمیدونم قربون خدا برم داداشا به اون زیبایی به اون بزرگواری خدایا. آقا یه آهنگ واسه من میزنه، من میخوام بخونم کوتاه، خواهش کنم کوتاه. اینو بدید من با این میخونم. میخوام از خدا یه چیزی بخوام برای درمان همه مریض ها. شما هم دستتون بالا بیارید خواهش میکنم. موسیک. الهی که شفا پیدا کنی تو، رفیق با وفا پیدا کنی تو این دنیا که بی وفایی رسمه، رفیق با وفا پیدا کنی. نه شما بیاین اینجا خداحافظی کنید. به جان خودم خداحافظی نکنی کشتم. خونت هم حلاله. متشکرم. بزرگی میگوید خدمت به خلق وظیفه نیست بلکه لذته. خدا میدونه چقدر خوشحال شدم از اینکه لحظاتی لبان شما خندان شد و دلتون شاد. آنفولانزا گرفت. آرزو میکنم پیوسته شاد باشید و پیروز و برقرار. شما رو به خاطر میسپرم. شب بر شما خوش. به افتخار آقای ریوندی دستی مرتب. تو چشمات مال من بشین دختر برپریده بشین. چشاتو دوستکی دیدم تو قلبم حال من نیست و نمیدونی. به افتخارش آقا دست دادن برنامه داره، جای دیگه هم برنامه داره، باید بره بنده خدا. سقف هر دفعه گفتم من در بده نم بده مرد در برو زود برو حالا برو حالا بیا حالا برو. احسن.